سابقه چای در ایران به قرنها پیش برمیگرده. موقعی که چینی ها غیر از کمونیسم و کرونا و کرم ابریشم معروف به ستا کاف محصولات دیگه ای هم برای صادر کردن داشتن. رونق چای موقع حمله مغول از شرق آسیا به همه جا کشید، به همه جا کشیده شد و دنیا با این محصول آشنا شد. تا قبل از اون قهوه مهمترین نوشیدنی در دنیا بود. البته مهمترین که نبود، مهمترین یه چیزهای دیگه ای بود، ولی به ما گفتن مهمترینش قهوه بوده. شما هم بگین بوده. تا همین 200 سال پیش مادرها قهوه درست میکردن برای آقاشون و این بساط سماور همیشه روشن و استکان چای و نادره خیرآبادی که چایی بذاره جلوی مرد خونه چیز جدیدیه. اصلا از چای خبری نبود، مثل الان نبود که مثلا بری قهوه خونه به جای قهوه چایی جلوت بذارن، بری چای خونه چایی بهت ندن، به جاش قلیون میگن باید بگیری، بعدم هر 6 ماه یه بار بریزن و بگن چرا قلیون میدین، قلیون میخواید باید بری سفره خونه و دیزی سرا. اصلا شیر تو شیریه. جونم براتون بگه که این انگلیسی های فلان فلان شده کل هندو کردن مزرعه چای. چند تا کارگر به اسم احمد و محمود و ارگری و دو غزال هم استخدام کرده بودن، هی چایی میکاشتن، هی چایی صادر میکردن و انحصار چایی رو مال خودشون کرده بودن. یعنی کسی نمیکرد تخم چایی رو از هند بیرون بیاره، اگرم از کسی پیدا میکردن از بذر دارش میزدن. اما یکی از خوبهای قاجار محمد میرزا نامی بود معروف به کاشف السلطنه. این محمد میرزا فتیش آموزش و مدرک داشت، یعنی ولش میکردی میرفت یه دوره میدید و مدرک میگرفت و قاب میکرد. رفت مکتب خونه مدرک گرفت، رفت دارالفنون زبان فرانسه یاد گرفت مدرک گره، بعد رفت وزارت خارجه فرستادنش پاریس. اونجا هنوز به ترم 4 رشته حقوق نرسیده بود، گفت داداش این مدرک ما رو بده ما بریم. حتی یه بار رفته بود همون نمره یارو لیف و کیسه کشیده بود، از صاحب همومی گواهی رفع چرک و چیر خواسته بود. دیگه بردنشون ته هموم یه ماساژ با هپی اندینگ بهش دادن، فهمید از هر جایی نباید مدرک بگیره. همین محمد میرزا کاشف السلطنه بعد یه مدتی شد کنسول ایران در هند. چند وقتی که معطل بود بره کنسولگری، دید هی میخاره، تن و بدنش میخاره، فهمید یه چند ماهی این دوره چیزی ندیده و از اونجایی که آموزش کشت چای انحصاری بود و به کشورهای شرقی یاد نمیدادن، همون زبان فرانسه رو که بلد بوده میندازه جلو و به عنوان یه تاجر فرانسوی میره دوره زراعت چای رو میبینه و یه مدرکی هم بابت این میگیره. بنده خدا این همه مدرک رو احتمالاً برای مهاجرت میخواسته اپلای کنه بره. محمد میرزا در پایان ماموریتش برخلاف الان که یه کاری میکنن که همون کشور محل اقامت بمونن، کلی تجربه و مدرک جمع کرد بیاد ایران و بقیه عمرشو به زراعت چای بگذرونه. این بود که مقداری تخم چای و قهوه و انبه و نمیدونم چار تخمه و عناب و سپسون و زردچوبه و هل و این چیزا، خلاصه یه جوری شد که مردای هندی از ترسشون فرار کردن که یه ایرانی اومده اول میخره بعد میبینه که این تخم چیه. خلاصه هرچی تخم زرایی نایاب بود جاساز کرد داخل لباس و لباده و جیب و نمیدونم جوراب و شورت و عصا و اینا، از مرز رد کرد و اومد به ایران. همون اولم هم رفت لاهیجان تا روی زمینهای کشاورزی شمال کار کنه. همون سال اول که مشغول بذر پاشی بود که یهو یکی از اداره زراعت اومد گفت آقا جان داری چی کار میکنی؟ محمد میرزا جواب داد دارم کشاورزی میکنم، چایی میکارم. بازرسه گفت تو اصلا مگه داری که اومدی اینجا داری چایی میکاری؟ گفت بله که دارم اینها. اداره زراعتیه میگه خب
اینکه وزرشه جرأتش چی؟ جرأتش هم دری؟ آخه مرد حسابی هند و فرانسه و آلمان و انگلیس و این همه جای قشنگ و ول کردی با اون همه هنر اومدی ایران که کار زراعت بکنی؟ چطور جرأت کردی؟ مغز خر خوردی؟ آخه کدوم آدم حسابی میاد به مملکتش خدمت کنه؟ اما محمد میرزا که به چایکار معروف شده بود و خودش هم جزو اپوزیسیون دستگاه ناصرالدین شاه بود به این حرفا گوش نداد و همین هم شد که چند سال بعد از انتقال دستگاه های صنعت چای از بمبئی به بوشه توی راه جنوب به شمال میره ته دره و درس عبرتی میشه که دیگه ترمز نبره.